دوستان سلام، کیوان هستم از گروه سمور و امروز توی این ویدیو قرار 6 تا عطر تنباکویی رو برای خانوما معرفی کنم. روایه تنباکویی همونجور که میدونید معمولا در انحصار آقایون هستن یا عطرهای یونیسکسی که توسط آقایون استفاده میشن، مثل سرژ لوتانس شرگی، و کمتر دیده میشه یه عطر زنونه رایحه تنباکو داشته باشه در اولویت و مرکزیتش. ولی خب با در نظر گرفتن این که توی بازار ایران بتونین این عطرها رو پیدا کنین یا نهایتاً سفارش بدین بعضی از فروشگاه خارج از ایران براتون بگیرن بیارن، من 6 تا عطر آماده کردم و امیدوارم که در واقع این عطرها مورد پسندتون قرار بگیرن. عطر همشون از دسته عطرهای نیش هستن و معمولاً توی بازار ایران پیدا میشن. بدون مقدمه سراغ شماره 6 بریم. عطر هابانیتا از برند مولینارد. هابانیتا یه عطریه که تو سال 1920 میلادی اگه اشتباه نکرده باشم ساخته شده و ایده ساختش رایحه‌ای بود برای خوشبو کردن سیگار. همونجوری که قبلا هم تو چند تا پست متعدد اشاره کردم، سیگار کشیدن زنها در اون ایام یه عمل شنی و زشت و خلاف عرف اجتماعی حساب میشد و در واقع یک سری حرکت‌های نخبه و الیت توی جامعه به این روند جسارت میدادن، در واقع به زنها جسارت میدادن که سیگار بکشن. و اگه یادتون باشه تو چند تا پست هم اشاره کردم که بعضی از عطرها که توی اون دوران ساخته شدن صرفا برای همین منظور ساخته شدن که به جسارت زنها برای سیگار کشیدن توی ملأ عام اضافه کنم، مثل کویق روسی از برند شنل یا همین هابانیتا از برند مولینارد. هابانیتا همونجوری گفتم رایحه کلیش یه رایحه گلی و تنباکوییه و برای خوشبو کردن سیگار استفاده شده بود، ساخته شده بود که بعداً به خاطر در واقع محبوبیتش به یک پرسونال فرگرنس یا در واقع عطر شخصی تبدیل میشه و وارد بازار میشه و میتونم بگم معروف ترین عطر برند مولینارد هست. این برند رو چند سال پیش توی تهران من دیدم، بعضی از فروشگاه تک و توک بعضی از کاراشو میارن، فکر میکنم هابانیتا هم بشه پیدا کرد توی تهران. رایحه اینطور تصویر میشه، یه نفر یک زن برهنه روی یک مبل چرمی نشسته سیگار میکشه و پشت سرش گلدون بزرگی از گل قرار داره. شماره 5 لیستمون از برند اتالیب دوغانش عطر جاسمین سیگارت، اتات لیبر د اورنج نوشته میشه، اتالیب دوغانش خونده میشه. یه برند فرانسوی نیش بسیار آوانگارد، ساختار شکن و جسوره و یکی از اون برندهای درست حسابی صنعت عطر حساب میشه. معمول عطرش بعضن خیلی حال قابل استفاده نیستن، یه کامنت کلی که در راجع به این برند گفته میشه، ولی خب جاسمین سیگارت جز اونا نیست. عطری که قابل استفاده است، قابل پوشیدن، خیلی راحت میشه استفادهش کرد. همونجوری که اسمش مشخصه، یاس و سیگار، رایحه کلیش رایحه یاسه که خیلی عمیق نیست، خیلی بلند پرصدا نیست، این رایحه خیلی خفیف بازی میکنه و در کنار اون یه رایحه میوهی شیرین و ترش که بوی جیرمانندی به عطر میده و یه رایحه خاکسترمانند شبیه بوی جاسیگاری، زیرسیگاری منظورمه، یه فضای کلی از تنباکو توی عطر ایجاد میکنه. گرچه معمولا زیرسیگاری بوی خوبی نداره، ولی خب اینجا شما رو ممکنه یاد زیرسیگاری بندازه، ولی خب اون بوی بد رو بهتون نمیده. عطر کاملا ویربله، یعنی کاملا قابل پوششه، هیچ گونه در واقع مشکلی براتون ایجاد نمیکنه. فضای کلیش فضای، بذار اینجوری بگم، یه زن سرد مزاج رو در نظر بگیرین که به شدت هم دقت آقایون رو به خودش جلب میکنه. معمولا خانمای سرد مزاج دقت آقایون بیشتر جلب میکنه، ولی خب شبیه تیپایی که مثل هنرپیشه های تئاتر مخصوصا شبیه این تیپا سرد مزاجن، تو خودشون از سیگار میکشن، ولی خب خواسته یا ناخواسته دقت بقیه رو جلب میکنه. یه همچین رایحه‌ای داره این عطر، کاملا گیرا، کاملا منحصر به فرد. من واقعا از رایش خوشم آمد. شماره 4 لیستمون تام فورد توبک و وانیل. این عطر یکی از همون عطرهایی که یونیسکسه، ولی خب بیشتر آقایون استفادهش میکنن، ولی خب راست چه بخواهم به نظر من بیشتر زنانه میتونه باشه بخاطر رایه شیرینش، رایه میوه خوش
که توی این عطر وجود داره، رایه شکری تنباکوش و فقط شاید رایه علویهیش که یه حالت تاریک و کمی اغواگر به عطر میده، شاید اونو به سمت آقایون هول میده، ولی به نظر من در صورت کلی میتونی عطر خوب زنونه حساب بشه. موندگاری بالا، نشر بوی بالا، رایه متمایز و یه عطر واقعا خوبه و به نظر من روی پوست خانوما بهتر بازی میکنه تا روی پوست آقایون. شماره 3 لیستمون از برند دیپتیک عطر ولوتس. اگه با عطرهای ادویه مشکل دارین و در واقع حوصله‌تون رو سر میبرن عطرهای ادویه، یا مثلا ادویه توی عطر کلا حوصله‌تون رو سر میبره، یه تستی از این حد داشته باشین، چون ادویهش واقعا همه پسنده و خیلی خوششون میاد. اگرم ترکیبات تنباکو، عسل و میوه خوش که این سالهای اخیر خیلی زیاد شده تو عطر، مخصوصا عطرهای نیش تنباکویی، حوصله‌تون رو سر میبره، باز توصیه میکنم یه نگاهی به این عطر بندازین، چون این عطر واقعا رایه همه پسند، بی درد سر، بی آزار و خوشبوشی داره. یونیسکس، هم آقایون هم خانوما به راحتی استفادهش میکنن. حالا تو ایران نمیدونم چجوریه، شاید آقایون استفادهش کنن بیشتر، گرچه شاید زیاد اصلا آشنا هم نباشن باش، ولی خب قبلا هم بهتون گفتم دیپتیک برندیه که روایش کاملا سیف هستن، اصلا آزاردهنده نیستن، بدون دردسر میتونید بخرین و استفادهشون کنین. موندگاری نشر بوی متوسط تا متوسط بالا دارن، خیلی بالا نیست موندگاری و نشر بوهاشون، به قول نوشین روایه سفید دارن و جز اون برندهایی که برای دل خودتون یا مثلا برای فضای خیلی خودمونی و اینا میتونیم روش حساب باز کنیم. شماره 2 لیستمون باز از برند دیپتیک عطر روز ان نوار، روزی در سیاهی، روز در سیاهی. این عطر رو من توی سایت سمور راجبش نوشتم، جز عطر خوب این برند به نظر من و یه تجربه متفاوتی از روز بهتون میده، گرچه شروعش یه حالت میوهی و متداول داره و ممکن کمی براتون آشنا بیاد، ولی خب به مرور زمان با اضافه شدن در واقع روایه تنباکویی خاکی و خاکستر مانند به این عطر، میشه گفت روزش به سیاهی، به فضای شبانه، به فضای اسرارآمیز سیر میکنه و یه حس واقعا لوکس و درست حسابی بهتون میده، یعنی لوکس درست حسابی به تمام معنا. و فضای تنباکوی ادویه ایش خیلی یونیک نیست، ولی خب خیلی خوب با روز اینجا هماهنگ شده. شاید بهتر باشه یه خواهرخونده برای این عطر در نظر بگیریم و اونم عطر روز دی کاندهار یا روز قندهار از برند تاور هستش، تاور پرفیوم که در واقع سازندهش اندی تاوره. و نهایتا شماره 1 لیستمون از برند لارتیزان پارفیومه عطر تی فور تو، چای برای دو نفر. این عطر رو هم من توی سایت سمور راجبش نوشتم، یک رایحه واقعا بی‌نظیر، یک رایحه واقعا شاهکار از رایحه چای و تنباکو رو توی این عطر حس میکنید، فضا کاملا خودمونی، نوستالژیک، صمیمی، پاییزی، خونگی، دعوت کننده و مهربونه. روی پوست آقایون خیلی وجوه تنباکویی قدرتمندی رو داره، ولی روی پوست خانوما وجوه تنباکویش خیلی بارز و چیز نیست، خیلی جیغ نیستش، خیلی نرم بازی میکنه، بیشتر رایه چای تلخش تو چشم میاد و خیلی عطر شیکیه، یعنی از اون عطره متداول کلا بکنیم بیاین بیرون و این عطر رو یه بار تست کنیم ببینیم چیه، واقعا فضاش عالیه. شیرینی کاملا بالانسه، تلخیش کاملا بالانسه، فضای دودیش کاملا بالانسه، همونجور گفتم این فضای کاملا دعوت کننده و خودمونی داره. یه دستبندی خیلی کوچولو بود از عطرهای تنباکویی برای خانوما، امیدوارم خوشتون اومده باشه. لطفا کامنت یادتون نره، اگه شما عطرهای تنباکویی رو میشناسین که مخصوصا توی ایران گیر میان زیر این ویدیو کامنت بذارین. سابسکرایب یادتون نره، اگه فالو میکنین، اگه دنبال میکنین ویدیوهای سمور رو، لطفا دکمه قرمز سابسکرایب رو بزنین که جزو مشترکین ما باشین. با ما باشین در سمور با عطرها و ریویوهای دیگه. فعلا.